سال 36 که من رفتم تهران دانشگاه قبول شدم، تو شهر بودم، اجاره نشین بودم و در واقع بهم خوش نگذشت، برای اینکه اجاره نشین توی محلات فقیر نشین و اون موقع تهران هنوز اواخر دهه 30 بود و هنوز نوعی شهرستان گنده شده بود و پیر بود. ساختمان قدیمی و اینا، بعضی از ساختمان‌های مدرن دوره رضاشاهی بود ولی بیشتر معماری فقیرانه‌ای بود. هنوز اون شکوفایی اقتصادی دهه 40 به بعد شروع نشده بود که یه شهر دگرگون شد و تبدیل شد به یک کلان شهر و یه پایتخت زیبا. که من یه شعر دارم میگم که وقتی که من جوان بودم این شهر پیر بود. بعد آخرش میگه که ما پیر میشدیم و شهر جوان میشد. بعد اون واقعا شهر جوان شده. اون با اون نگاهی که ما اون شهر دیدیم از دهه 30. به هر حال زیاد نمیخوام از اون دوران صحبت کنم. دوره اجاره نشینی یه دانشجوی کم درآمد مثلا توی محلات فقیر نشین جنوبی و اینا، چون همه تو از این دوره ها صحبت میکنن، برای این بهتر من صحبت نکن. رنج هایی که انسان در جوانی دیده از این مزخرفات. بعد سال 37 که ما رفتیم کوی دانشگاه خیلی متنعم شدیم دیگه. یعنی یه مقدار چرا که مجانی بود. مثلا شما فکر کنید آدم بیرون وقتی ما بده حمام، تو حمامای نمره بوده گرفتار اینا، مثلا اونجا حمام آزاد و مجانی و فراوان. نمیدونم اتاقای خوب قشنگی برای دانشجویان بود. چروکباب مثلا به مبلغ 12 تومان مثلا در اختیار قرار داشت و غذاها خیلی خوب و بهداشتی و هر موقع هم که یه ذره کیفیت میومد پایین، ناگهان تمام بشقابای چیز میزن میشکستن بچه‌های تند تیز عصبی و منتظر فرصت این بود که کاملا خورد خوراک آقایان دانشجویان در رفاه بود. سال 47 من فرصت پیدا کردم که به موسیقی جدید، به فیلم جدید، به ادبیات جدید علاقه پیدا بشم و آدمایی بودن که این دورها رو گذرانده بودن و به ما یاد میدادن و میگفتن انتخاب‌های ما رو تصحیح می‌کردن. و یکی از مهمترین وقایعی که اون موقع برای من تو سال 37 اتفاق افتاد، حضور در اولین بینال نقاشی تهران بود. یعنی آقای مارکو گریگوریان از خارج آمده بود و گفته بینال بزنیم و بینال از هنرمندان مدرنیست تشکیل شده بود و 1/3 اینا در واقع ارامنه بودن و این تو کاخ گلستان کل آثار مدرن اون دوره نمایش داده شد. و برای من که تقریبا با نقاشی قدیمی و مینیاتور آشنا بودم، این یه حادثه بزرگ بود که حس کردم یک چیزای دیگه، ارزش‌های دیگه وجود داره که ما از این ارزش‌ها کاملا بی اطلاعیم. تو سینما، توی موسیقی، توی ادبیات و از دنیای قدیم کنده می‌شدم با اینا. مثلا ولی در واقع درک من از نقاشی مدرن خیلی ضعیف بود به دلیل اینکه چیزی آموخته نشد به ما. البته اگرچه مقالاتی اون موقع من تو سخن می‌خواندم که آقای یارشاتی راجع به موسیقی جدید گفته، ولی مثلا با اسم آشنا بودم. مثلا پیکاسو می‌دونستم آدم مهمه یا براک چیکار کرده یا بودیلیانی کیه، ولی اونجا بود نگاه کردیم این آثاری هست که بعضی از اینا خیلی زیباست، بعضی از اینا من نمی‌دونم معنیشو بفهمم. برای فهمیدن معنای تابلوها من از سال 30 به بعد شروع کردم مرتب به نمایشگاه رفتن و این اونقدر ادامه پیدا کرد که تقریبا میشه گفت که تا اواسط دهه 80 این هیچ وقت ترک نشد. این نماز یک مؤمن که ترک نمیشه، گالری رفتن من هیچ وقت ترک نشد و هر
اتفاق مهمی که تو نقاشی مدرن افتاده من شاهدش بودم. بعد به تدریج که من رفتم این نمایشگاه رو دیدم، نادانی من نسبت به آثار بیشتر شد، برای اینکه آثار بیشتری می‌دیدم و حس می‌کردم که اینا رو نمی‌فهمم. بعد شروع کردم به خواندن کتاب‌ها و دیدن فیلم‌هایی که راجع به نقاشی بود و مطالعه تو این زمینه‌ها که خب شما با نقاشی مدرن چجوری باید آشنا بشید و چه چیزی یاد بگیرید. و شروع کردیم با خود نقاشا صحبت کردن که تو این کاری که کشید چیه و به من بگو که اصلا زیبایی این اثر در چیه، پیامش در چیه. خیلی سریع من از این قضیه عبور کردم، ولی یه تا آخرش توی این قضیه میمانن که پیام این اثر چیست. مثلا 50 سال هم کشیدم بازم میپرسم پیامی، و در حالی که اون موقع من تقریبا در از 10 سال توانستم توی بفهمم که نقاشی مدرن چی بود، از کجا شروع شده، اینا برای چی این نوع کار میکنن و این شیوه مدرن اصلا چی میخواد بگه، فرقش با شیوه کلاسیک چی هست و نگاه هندسی به دنیا چیه، نگاه کوبیستی چیه. اینا رو سریع توانستم یاد بگیرم و اون موقع خب جاهایی بود که شخص میتوانست بده عملاً این آموزش رو ببینه. یعنی جلوی دانشگاه تهران از همون اوایل سال 40 چیز بود، تالار ایران که بچه تالار قندیز، که در اونجا نمایشگاه‌های مدرنی برگزار میشد و نقاشان توضیح میدادن و کتاب‌هایی تو این زمینه چاپ میکردن و نشریاتی داشتن و جلسات سخنرانی می‌داشتن و همینجوری که من نقاشی مدرن آرام آرام از طریق کتاب‌ها و نمایشگاه‌ها و اینا یاد می‌گرفتم. فیلم هنری هم از طریق رفتن به کانون فیلم و این قضایا یاد می‌گرفتم و خواندن مجلاتی که راجع به فیلم‌های جدید صحبت می‌کردن. موسیقی از طریق بازم گوش کردن به صفحه‌های کلاسیک گوش می‌کردم. البته خب مصیبتی هم هست دیگه، شما بارها بایستی یک اثر کلاسیک گوش بدید که آشنا بشید، لذت بردن عملی نیست، برای اینکه مگر اینکه آدم احاطه و اشراف پیدا کنه به این قضیه. بعد همینجور با هنرهای مختلف، مثلا معماری، همون موقع من با دانشجویان معماری آشنا بودم و با بعضی از استادان معماری آشنا شدم و میرفتم یاد بگیرم که معماری مدرن چی میخواد بگه و معماری ایران در کجا قرار داده. در واقع به مجموعه هنرها و فرهنگ من توجه میکنم و این در واقع با یک کنجکاوی فوق‌العاده همراه بود. یعنی آدمی که حس میکنه که عقب افتاده و بعد بدوه به یه قضایی برسه و این شاید جز طبیعت بعضیا باشه. هنوز این قضیه در من هست که هنوز دارم یاد میگیرم و تا پایان عمر من باید یاد بگیرم و بعد هر چقدر من یاد میگیره نادانیاش بیشتر میشه، جهلش نسبت به دنیای پیرامون عمیق‌تر میشه و با فروتنی بیشتری اون کنجکاویش ادامه پیدا میکنه. به هر حال شروع من، یعنی آشنایی من با نقاشی مدرن از طریق چیز شروع شد، از طریق همین بی‌انال اول تهران شروع شد و تو زمینه سینما از طریق کانون فیلم و ولی خب من چون شعر میگفتم بیشتر دوست داشتم که با عنوان یک کار محوری شعر خود به رشد بدم. یه مدتی که شعر میگفتم به تقلید کسرایی و نادرپور و مشیری اینا تا حوالی مثلا نزدیک 40 که از دانشگاه در آمدم بیرون شعرهای چهارپاره میگفتم و چیزای دیگه. بعد از مدتی حس کردم که بایستی برم با این شعرا آشنا بشم و باشون صحبت کنم و در واقع یه جلساتی توی سراح شاه که الان چهارراه جمهوری هست، اونجا انجمن ایران آمریکا اونجا بود و اونجا شعرای نوپرداز می‌آمدن شعر می‌خواندن و بحث می‌شد. اخوان می‌آمد اونجا، بلاهنی، مشیری، ابتهاج، کسان دیگه و من توی دهه، یعنی آغاز دهه 40، یعنی دهه 40 شروع نشد، میرفتم اون کار اونا رو میدیدم و مجلات ادبی میخوندم و نقدهای ادبی رو و طبیعتاً با ابعاد شعر نو آشنا شدم. از وقتی که من داشتم در واقع هم با چند نفر از دوستان شاعر توی دانشکده آشنا شدم و همین که در بیرون سعی کردم که با شاملو، با نادرپور، با کسان دیگه ارتباط برقرار کنم و مثلا سال 42 من دیگه با بسیار از اینا دوست بودم و میرفتم منزلشان، تو کافه ها هم دیگه میدیم و وقتی که ما داشتیم این بود که دسترسی به هنرمندان معروف کاملا امکان پذیر بود توی کافه ها
و کافه نشینی سنتی بود که چیز به وجود آورده بود، هدایت به وجود آورده بود و این کافه های ارزان ادبی که پاتوق روشنفکران بود، اینها خیلی کمک میکرد که همه آدما در سطح‌های مختلف بیان. مثلا کافه فیروز بود، کافه نادری بود، بعد ریویرای پایین بود که سر قوام السلطنه بود، انواع و اقسام. یه جایی بودن که فقط مشروب می‌دادن، ولی بیشتر ما جاهایی می‌رفتیم که قهوه می‌خوردیم و چای می‌خوردیم و مثلا گاهی هم آب و جو سرو می‌شد، ولی می‌نشستیم اونجا ساعت‌ها، مثلا با 2 تا قهوه تمام پیش از ظهر آدم می‌نشست با یه شاعری صحبت می‌کرد، با یه نویسنده حرف می‌زد، با یه فیلمسازی گفتگو می‌کرد، با یه روزنامه‌نگاری مصاحبه می‌کرد. در واقع این ارزان بودن و حرمتی که اونا برای اهل قلم قائل بودن، مثلا قالب این چیزا، قالب این کسانی که تو کافه کار میکردن دوستای ما بودن و ما رو میشناختن و کتابای ما رو خوانده بودن و فیلمای ما رو دیده بودن، موسیقی ما رو گوش کرده بودن و با ما دوست بودن. و گاهی که آدم مثلا خدای نکرده تو جیبش پولی نبود، اصلا میگم بفرمایید خواهش میکنم فلان حرفا، چون می‌نویسه بعد برگرده دوباره بیاد. و مثلا تو بار مرمر هم شاه غلام که اون گردنده بار بود تمام نویسنده رو میشناخت و باشون آشنا بود و دوست بود، و هم حسن آقا که گارسون سرپیل خدمت اونجا بود دوستای ما بود، با ما شوخی میکرد، حرف میزد، برای ما شعرهای عشقی میخواند و اهل ادبیات بود و اینجوری نبود. یعنی یک نوع مدنیت و اون آداب شهرنشینی و یک نوع شعور همزیستی داشت رشد پیدا میکرد و همه به یه نحوی مؤدب‌تر از چیزی که باید باشن بودن. و مثلا غالبا وقتی ما میرفتیم، مثلا بیشتر ما میرفتیم کافه فیروز نزدیک قوام السلطنه و اونجا آل احمد روزای معین میامد، یه مقدار روزنامه ها رو از روزنامه فروش میگرفت، یه پولی بهش میداد، نه اینکه پولی روزنامه رو بده، مثلا یه پولی 10 تومن بهش میداد، تمام روزنامه ها مجله میگرفت، میامد ورق میزد. اون موقع کسی مزاحمش نمیشد. بعد وقتی یه دور در جریان همه امور سیاسی و اجتماعی ادبی قرار میگرفت، دو تاش هم انتخاب میکرد که میخرید. بعد دیگه بچه‌ها میرفتن دور میزش مینشستن و اون صحبت میکرد، مثلا میگفت که مجابی تو مثلا این اواخر چیکار داری میکنی، سپاندو تو وضع چیه، بیزایی تو چیکار میکنی، همه آدمای مختلف. و همه ما جوانایی بودیم که به آدمایی مثل آل احمد با معنی مرجع فکری نگاه میکنیم و اونم آدمی بود که با تجربه بود و میتونست به ما کمک کنه. مثلا من وقتی رفتم روزنامه اطلاعات سال 47 1 سال تمام با اسم مستعار می نوشتم، برای اینکه دون شأن خودم میدونستم که مثلا من یک شاعر شناخته شده هستم و یه روشنفکر خودم میدونم و برم تو روزنامه‌ای که مثلا صاحب امتیازش یه سناتوره و تمایلات سلطنتی داره. تا 1 سال خجالت می‌کشیدم از روشنفکران. اون جامعه روشنفکری یه جور تخطئه میکرد، میگفت که شما به چه دلیل برسن با آدمایی که به هر حال زندان هم دارن فلان هم دارن همکاری میکنید. من رفتم یه روزی به آل احمد گفتم که من 1 سالی که تو روزنامه اطلاعات کار میکنم و باعث مستعار کار میکنم و از این قضیه ناراحتم، ولی بالاخره ما جز کیهان و اطلاعات 2 تا روزنامه معتبری نداریم. خب شاملو و دوستان ما رفتن تو کیهان کار میکنن، روزنامه اطلاعات یک کمی از اونها محافظه‌ای کارتر و دولتی تره. به نظر شما من چیکار باید بکنم؟ گفت که تو کار خوبی میکنی که رفتی تو روزنامه، تو برو اونجا و حرف خودت بزن، هر وقت تا اونجا که میتوانی حرف خودت بزنی اونجا بمان. اون موقعی که نمیتوانی حرف بزنی و در واقع مقهور یک جریان نادرست هستی، خب در بیرون. ولی ما باید بریم توی رسانه ها کار بکنیم، نفوذ کنیم و با مردم ارتباط برقرار کنیم. این که خیلی بهتر از نشستن تو خانه و 4 تا شعر یا قصه گفتن. و من خب این برام خیلی مهم بود، این نوع نگاه، چون خودم نمی‌تونستم حل کنم این قضیه رو برای خودم به دلیل اون تعصباتی که داشتیم که نه ما باید مبارزه کنیم با حکومت مستبد و اینا. بعد خوشبختانه مثلا من تو روزنامه به بخش هنری زیاد اینا کاری نداشتن، تو بخش سیاسی و بخش خبر به شدت تحت کنترل ساواک بود، ولی هنر در واقع قابل نمی‌دونستن که حالا مثلا هنر هم میتواند کاری بکنه، در حالی که در واقع اساس کار
همین قضایای فرهنگی بود که به تدریج یک نوع فضا به وجود آورد. ولی امور فرهنگی بطیء و کند و دیرپاس و مثل کارهای سیاسی سریع و تند عمل نمیکنه و نتیجه نمیده، ولی کسروی تأثیر میذاره، شریعتی تأثیر میذاره، یا تأثیر میذاره، کتاب تأثیر میذاره. اینو بعد اضافه کنم که سیستم عصبی من طوریست که من آدم خوشخو و آرام و متعادلی بودم. درسته یه دوره هایم کارهای آنارشیستی کردم اینا، ولی اونام در واقع اونقدرها تند و تیز نبوده. مثلا از یکی از کارهای آنارشیستی که ما کردیم بود که وقتی یکی از این با یک گروه تشکیل دادم به نام گروه اوباش و اینا همه هنرمند بودن و نقاشی میکردیم، موسیقی میساختیم، پلان کار میکردیم اینا و ترجمه میکردیم و بیشتر تو زمین نقاشی. و این گروه اوباش که در واقع مسنتهش من بودن و بقیه بچهای دانشجو بودن و بیشترشون هم قزوینی بودن. مثلا ما از یه سفری که از قزوین می آمدیم وسط راه پیاده شدیم توی یکی از این شریف آباد که یه جایی نزدیک قزوین یک کله یه جمجمه خر پیدا کردیم و این جمجمه خر زدیم به چوب و یک گاری خبر کردیم و این سوار گاری شدیم دست جمعی و این اونم مثل یک پرچمی در دست گرفتیم و آوانی وارد شهر قزوین شدیم با لباسای عجیب غریب و هیئت‌های آرتیستیک اون دوره که مرسوم بود و رفتیم تا دم فرمانداری و بعد از گاری پیاده شدیم، این جمجمه خر گذاشتیم روی در ورودی فرمانداری و بعد رفتیم خانه هامون. مثلا از این کارهایی که به هر حال نوعی طغیان توش هست و از این کارها فراوان بوده. اما در بعد هم این قضیه تکرار شده، چیزی نبوده که فقط در اون دوره بوده باشه. اما اون سیستم عصبی که آدم عصبی و ملتهب نشان نمیده، بلکه یه نوع اعتدال و تعادل در آدم تقریبا اون بوده و اون به عنوان مهار کننده این طغیان‌های گاهگاهی در من خیلی موثر بوده. البته اون تعالیم عرفانی، اون نظرات فلسفی که چیز بود، اینا خیلی کمک کرد که مجموع اینا یه ذهنیتی ساخت که آدمیزاد تو این دنیا خود انسان محور همه چیزه و معنای همه چیزه و بقیه امور اهمیت و شأن انسانی به هیچ قیمتی نمی شود از دست داد و آدم به ازای شناخت شأن خودش هست که اهمیت داره. مثلا داستان عرفانی که به حلاج گفتن که گویند حلاج شبی 1000 رکعت نماز کردی، یکی گفت تو که گویی من خدایم نماز کرا میکنی، گفت ما دانیم قدر ما. آدم بعد اگر قدر خودش بشناسه، شأن انسانیش بشناسه، شأن هنریش بشناسه یا شأن هر شغلی بشناسه، خطا نمیکنه. برای اینکه اون شأن مانع میشه که آدم خودش تقلیل بده به یک امر فاحش و کثیف و مبتذل. ولی اون شأن اگر تو تربیت آدم نره و آدم بهش اعتقاد نداشته باشه، به عنوان یک پرنسیپ حیثیت نداشته باشه، خیلی سریع بی حیثیت میشه. این چیزی بود که اون عرفان مثلا به طور دقیق به آدم یاد میده و در آدم مؤثره. مثلا ابوالحسن خرقانی و بایزید، اینا حکایاته مثلا در نوجوانی من خواندم که اونا توی ذهن من به طرز وحشتناکی مانده و جزء اصول اعتقادی من شده که اینها خودشون برتر از همه چیز میدانستن و در این حال خاک پای مردم میدانستن. یعنی در این حال که خودشون برتر از همه مردم میدانستن، در این حال این یه بخشی از تفکرشان بوده و در این حال اینا متواضع‌ترین و فروترین آدما بودن نسبت به مردم عادی، نسبت به قدرت‌های زمانه. مثلا ابوالحسن خرقانی وقتی که محمود غزنوی میاد اصلا نمیره به استقبالش، وقتی میاد میشینه یه کیسه طلا میذاره برای ابوالحسن، میگه من نصیحت کنم. ابوالحسن خرقانی به چی نصیحتش میکنه؟ بعد کیسه طلا میذاره. ابوالحسن خرقانی هم سفره نونش باز میکنه، یه نون خوش میذاره جلوی سلطان محمود. سلطان محمود هم خب طبیعتا نمیتونسته بخوره، دندوناش لابد خراب بوده. بعد
وقتی نمیخوره یواش زنش در میره و میذاره کنار. شیخ میفهمه. وقتی که میخواد بلنشه میگه که این پولیت هم برده ببرید. میگه برای چی؟ میگه که همونجور که شما نون ما رو نمیتونید بخورید، ما هم نمیتونیم پول شما رو بخوریم. شما خب اینا یک نوع تربیت درجه یکیست که تو این کتابا هست. اینا اگر بیاد توی فرهنگ و بیاد تو بدنه آموزش، یه جور دیگه ای مردم تربیت میکنه. که گزنوفون و هرودوت و اینا مثلا در دوره کوروش اینا اشاره میکنن که ایرانی ها دارای چنین خصائلی هستن، بدونی که مثلا اون موقع عرفان مطرح باشه. اینها انسانهایی وابسته به زندگی طبیعی، پر از رشادت، دفاع از مملکت، علاقمند به فرهنگ و مسائل از این قبیل بودن و بعد از کوروش این انحطاط شروع میشه. حالا در دوره دبیرستان که گفتم با ادبیات قدیم سپری شد و با شعر قدیم، من اونجا برای نخستین بار شعر شاملو کتاب هوای تازه دستم رسید و خواندم، اما نتوانستم هوای تازه رو بفهمم، بدون اینکه ذهنم پر بود از ادبیات کلاسیک. بعد وقتی اومدم دانشکده کم کم با شعر مدرن آشنا شدم و شروع کردم به گفتن شعر تازه و با آدمایی مثل فریدون تولدی، نادرپور، مشیری، با ابتهاج، اینا با کارهای اینا آشنا شدم و بعضی از اینا رو می‌دیدیم دیگه توی جلسات ادبی می‌دیدیم. اومدم توی خط ادبیات جدید و دیگه تقریبا سعی کردم که اون ولعی که نسبت به بلعیدن ادبیات قدیم و دنیای قدیم داشتم بیارم توی دنیای جدید و بفهمم در دوران معاصر چه میگذره. تو سال دوم دانشکده بود، من یه شعری گفتم و اینو فرستادم برای مجله فردوسی، چون می‌دونستم شاملو اونجا مدیر اون صفحه است و چاپ شد. البته با عنوان خودم نفسم با عنوان دانش، اول نوشتم دانشجو، بعد جوش هم براشم زدم نوشتم دانش، با یه اسم مستعار فرستادم برای اینکه فکرم چاپ نمیشه و انگار اگر چاپ نمیشد یه توهینی به ما بود. ولی چاپ شد. خیلی خوشحال شدم که شعری که من گفتم یه آدم درجه‌ای که مثل شاملو که موقع آدم معروفی بود تو سال 37 اینا پذیرفته. و در همون ایام فرصت شد که تو اتوبوس یه روزی من شاملو رو ببینم. شاملو واسه تو اتوبوس داشت از جلوی دانشگاه تهران میرفت به طرف میدان فوزیه که بعد شد امام حسین اینا. بعد رفتم جلو گفتم که من دانشجو هستم و اسمم اینه و شعر میگم و برای شما شعر فرستادم و شما چاپ کردید. خیلی دوست دارم بیام شعرها رو به شما نشان بدم. شاملو با کمال مهربانی من گفت که باشه، خیلی خوبه. من خانم میدان کوشکه و تو خیابان کوشکه و تو بیا اونجا. آدرس خانه‌ش رو به من داد. بعد البته من بعدا نرفتم به دلیل که هنوز اون بقایای شرمندگی و خجالت شهرستانی تو من بود که مزاحم کسی نشیم و وقت کسی نگیریم از این حرفا و نرفتم. سالها گذشت. بعد سال 46 من دوباره رفتم پیش شاملو. حالا این قضیه سال 37. سال 46 رفتم پیش شاملو، یه یادداشتی نوشته بودم به نام یادداشت‌های بدون تاریخ و اینا طنز بود. اینا رو بردم به شاملو دادم، شاملو خواند و اینا و گفت خوبه و چاپ کرد. همینجور مرتب هفته به هفته تو مجله خوشه چاپ میکرد. جز اولین کاری بود که به جدی من چاپ کردم. بعد یه روزی که دیگه بعداً با شاملو دوست شدیم و یه 30 سال با هم دیگه رفاقت کردیم اینا، یکی از این روزا شاملو گفت مجاهد تو میدونی اولین بار همدیگه رو کجا دیدیم؟ گفتم که سال 46 که من بودم خوشه و گفت نه یه روزی تو اتوبوس تو جوانتر بودی اومدی جلوی من و وقتی اومدی به طرف من صورت سرخ شده بود و یک نوری تو چهرهت بود از شعف اینا و من بی اختیار نسبت به تو یه مهری احساس کردم و اینکه تو گفتی من میخوام شرابو بهت نشان بدم. من با اینکه وقت نداشتم و حوصله این کارم نداشتم گفتم بیا و من دیدم چقدر این آدم حافظه فوق‌العاده داره و یه چیزای عادی رو اینجوری تو یادش مانده. به هر حال مثلا این کار شاملو که اینجور دقت کرده بود به یه جوانی ناشناس بچه محصل و اینا، خودم مثلا از این چیزا خیلی یاد گرفتم. یعنی این چیزیست که من بهش میگم سلوک یا رفتار بزرگان فقط
این نیست که حرفای قشنگ بزنن یا کتابای خیلی خوب بنویسن. رفتار انسانی مهربان پر از شفقت است که به اون شعرها معنای دیگه میده و ابعاد تازه میداره. و من خیلی از چیزا رو از شاملو یاد گرفتم که دوستش داشتم و اون آدمی بود که بدون که تأکید داشته باشه روی این قضایی یا بخواد مثلا تظاهر کنه، به طور طبیعی آدم جالبی بود، آدم گنده‌ای بود. مثلا یکی از چیزایی که تو شاملو مثلا من یاد گرفتم اینه که هیچ وقت خودش با دیگری مقایسه نمی‌کنه، چون به محض که با دیگری خودت مقایسه نکنی از حسادت و رقابت و بدگویی و این قضایا نجات پیدا می‌کنی. میگه آقا اونم برای خودشه، منم برای خودم، من یه آدم دیگه هستم. شاملو هیچ وقت نمیگفت اون آدم خوبه یا بده. ممکن بود یه وقت بحث میشه داوری‌هایی داشته باشه، ولی عملاً خودش رقیب کسی نمیدونست، هماورد کسی یا دشمن کسی نمیدونست یا دوست کسی. در دوستی هم همینجوری میگفت که هر کسی بایستی استقلال خودش داشته باشه و تشخص خودش بروز بده. خب مثلا این چیزا بود که در دراز مدت بیشتر از دانشکده کمک میکرد که ماها راه رسم زندگی کردن در یه فضای فرهنگی رو یاد بگیریم. ممکن در اجتماع این قضایا اونقدر دیده نشه، ولی توی مسائل فرهنگی چون مردم به شما نگاه میکنن، کمترین اشتباهات رفتاری شما روی دیگران تاثیر نامطبوعی داره و وقتی که آدم 2 جور 3 جور حرف میزنه و یکی از اینا دروغ دیگه طبیعتا، خب این شنونده که دیگه آدم سر و هوا دقیق دیگه متوجه میشه این آدم داره مثلا اینجا تظاهر میکنه، اینجا ریاکاری میکنه، اینجا داره بی ربط میگه، بعد بقیه حرفاش هم بی معنا میشه اصلا. خب این چیز که تو عالم فرهنگ و تو عالم سیاست هر دو خیلی مردم دقت میکنن به این قضیه و زوم میکنن روی رفتارهای شخصی آدم‌ها. من 23 ساله در واقع فارغ التحصیل شدم از دانشکده و رفتم دادگستری. حالا البته در همون آغاز می‌خواستن یه رشوه‌ای از ما بگیرن، مثلا ما رو استخدام کنن. من گفتم که چون من نمیخوام رشوه بگیرم در زندگی آیندم، رشوه‌ام نباید بدم. و این قضیه کافکا پیش میاد، داستانه کافکا پیش میاد. مثلا میرفتم اونجا میگفتم به رئیس کارگزینی که من کی بعد بیام، این مدارکی داده بودم و مدارک لیسانس به لیسانس حقوق برای کارمند عادی دادگستری یه چیز ساده است، بدون اینکه 25 سالگی فقط میدونه قاضی بشه. من 20 سال شروع بودم، 2 سال واسه کارمند معمولی میشدم. یارو میگه مثلا با 2 ماه دیگه بیار، مثلا من میگفتم صبح یا بعد از ظهر مثلا. یعنی در واقع میدونستم که اون میخواد با رشوه فراش استخدام میکرد ولی نمیخواستم بدم. حالا به هر حال یه جوری یکی از دوستان من کمک کرد و به هر حال این مرد رشوه‌گیر در واقع از سر ما کنار رفته، ما استخدام شدیم. من یه 2 سالی که تو دادگستری بودم دیدم اون حرفایی که من قبلا شنیده بودم اینا درسته. عدالت و استقرار و امنیت و این قضایا اینا یه قواعدی داره که توی کتابای درسی نیست، بلکه یک چیز دیگه است و تابع قواعد دیگه است. دیگه فکر نکردم که قاضی بشم، فکر کردم که همینجور کارمند فعلا بمانم و ادبیات دنبال کنم. مثلا از خیلی قاضی شدن باشم، در حالی که قاضی شدن اون خیلی اهمیت داشت، به دلیل اینکه عنوان اجتماعی محترمی بود، درآمد خوبی داشت و در این حال آدم اگر می‌خواست قدرت طلب باشه و کمی هم با مسائل زیرمیزی آشنا باشه، خب شخص بسیار مرفهی میشد و ما این قضیه دنبالش نرفتیم. یعنی بعد بعضی مدتی 1 سال بعدش من رفتم گفتم که حالا که حقوق اسمش حقوقه و عملا حقوق مردم درش مراعات نمیشه، برم اقتصاد بخونم و به اقتصاد مملکت کمک کنم. با لیسانس حقوق رفتم دکتر اقتصاد قبول شدم و اقتصاد سال اولم سریع درس رو خواندم. بعد
از اونم دلزده شدم، دیدم که مثلا اقتصاد مارکسیستی که اون موقع 1/3 مردم جهان با اقتصاد مارکسیستی اداره میشن، مثل چین و شوروی و اینا، اصلا تو دانشگاه تدریس نمیشد، برای اینکه استادان محترم میترسن که رتبه دانشگاهشان به تأخیر بیفته و اصلا وارد این ماجرا نمیشدن. از اینم تقریبا اندکی دلزده شدم. بعد دیگه خیلی دیر دوره دکتری به پایان بردم. حس کردم که کار من همون چیز که در دوره دبیرستان شروع کرده بودم، خواندن و نوشتن، و این برام جدی تره. فکر کنم برم یه جایی که به این خواندن و نوشتن کمک برسم تبدیل به شغل بشه. در اصلا که توی چیز بودم، توی اداره بودم، اداره ما یه جایی بود تقریبا نوعی دارالمجانین بود، یک اداره خاصی بود که من داستانش نوشتم توی این کتاب تاریخ شفاهی، که تمام آدم‌ها روی رشوه بگیر و قضات دزد و قضات که به نوامیس مردم یه کمی تعرض کرده بودن و تمام آدمایی که سوء اخلاق داشتن همه ریخته بودن توی اداره. و اون آقایی که من بهش رشوه نداده بودم کارگزینی، اون گفته بود پس من اینو بفرستم یه جایی که بدترین جای دنیا باشه، در حالی که برای من اصلا یکی از بهترین جاها بودن که من به عنوان یه نویسنده با این مردم عجیب غریب غیر عادی روبرو شدم و اصلا اونا آرام آرام تو شعرهای من و قصه های من پدیدار شدن و هنوزم که هست پدیدار میشن. یه روزی اردشیر محسس که با من دوست بود و من به کارش علاقه‌مند بودم اومد گفت که تو این همه چیزی نوشتی، اینا چه چاپ نمی‌کنی؟ گفتم کجا چاپ کنم؟ گفت تو روزنامه باید اینا چاپ کنی. گفتم نه اینا برای دل خودم ترجمه کردم نوشتم. اینا گفت خب اینا بیار کیهان. بعد کیهان نشد و مدتی تو کیهان، چند ماهی تو کیهان بودم، بعد رفتم روزنامه اطلاعات، اونجا دیگه آرام آرام روزنامه نویس شدم. یعنی یکی از دبیرای من که قزوینی بود، آقای حسن حاسد جوادی، برادر علیاصغر حاسد جوادی، اونجا چیز بود، جزء مسئولان اونجا بود. اون خب من میشناخت و به سردبیر معرفی کرد و من رفتم تو بخش ادبیات و هنر روزنامه. و روزنامه اطلاعات اون موقع از لحاظ فرهنگی و ادبی یه چیز خنثی بود، یعنی اصلا تشخیص نمیدن اینا مسائل هنری چی هست. مثلا آواز خواندن گوگوش و رفتن ویگن به فلان جا و اینا مطرح میشه تو روزنامه. معمولا گفتم مثلا هنر اینا نیستن، هنر ادبیات اینا نیست، هنر ادبیات یه امر جدی است، نیمایی وجود داره، نمیدونم کسان دیگه وجود دارن، اینا رو بعد ما مطرح کنیم. و روزنامه محافظه‌کار اطلاعات اول یه مقاومت کرد، ولی بعضی موقع دید این حرفا معقوله و تو کیهان هم اون موقع این چیزا رسم بود، اینا هم قبول کردن و ما اونجا صفحه هنری درست کردیم و بعد از یک سال من شدم مسئول امور اونجا. و بعدم دیگه جشن هنر شروع شد و حضور من در جشن هنر، نوشتن مقالات انتقادی راجع به جشن هنر و چیزها خب خیلی کمک کرد که به سرعت من تبدیل به روزنامه‌نگار خوب بشم. و این روزنامه‌نگاری از سال 47 تا 58 ادامه داشت و با انقلاب شکوهمند دیگه ما خانه‌نشین شدیم و نشستیم در منزل و به کارهای ادبی پرداختیم.